پیشنهاد خوراک ارزان جوه که مردم خریده بیتونه. خواسته مشکلات مردم توجه کنه. که ورزشکارا را حمایت کنه. با آموزش دختران توجه کنه. برای بلند کردن صدای مردم این بار به ولایت پروان در همسایگی کابل آمدیم. ولایتی که در آن اقوام و مذاهب مختلف در کنار یکدیگر زندگی میکنند. اما در طول 3 سال گذشته چه تغییرات و کارهای اساسی در این ولایت صورت گرفته؟ مردم از کارهای حکومت سرپرست چقدر راضی است؟ به صدای مردم از پروان خوش آمدید. اما اول تنوع فرهنگی و قومی همراه با تاریخ کهن از موارد مهم این ولایت می باشد. پروان با پیشینه تاریخی زمان مرکز کهشانی ها بود. در کنار این شرایط محیطی بستر خوب را برای انکشاف زندگی در این ولایت مساعد ساخته است. از لحاظ موقعیت جغرافیایی پروان از شمال با ولایت بغلان، از شرق با ولایت‌های کاپیسا و پنجشیر، از جنوب با ولایت‌های کابل و میدان وردک و از غرب با ولایت بامیان مرز مشترک دارد. پایگاه هوایی بگرام در این ولایت از اهمیت مهم و استراتژیک برخوردار است و در 20 سال پسین مهمترین پایگاه نظامی آمریکا در منطقه بوده است. ولسوالی‌های سرخ پارسا، دره ترکمن، شیخ علی، شینوار، جبل سراج، سالنگ، سیدخیل، کوه صافی، بگرام و شهر چاریکار که در 64 کیلومتری کابل قرار گرفته است، مرکز ولایت پروان است. کشاورزی، باغداری، دامداری و تولید صنایع دستی از موارد است که مردم این ولایت به آن مصروف هستند. آموزش و پرورش در این ولایت از اهمیت ویژه برخوردار است و شمار زیادی از جوانان در این ولایت مصروف فراگیری تحصیل هستند. دریاهای سالنگ، پنجشیر، شتل و دریای غوربند از مسیر همین ولایت می‌گذرند. مردم این ولایت در فصل تابستان شاهد حضور گردشگران داخلی و خارجی در این ولایت هستند. تپه گلغندی از مکانهای معروف این ولایت در فصل بهار می باشد. این بار تیم صدای مردم به ولایت پروان آمده. بیشتر در این برنامه. به نام خدا و سلام بر شما. به برنامه صدای مردم از تلویزیون های طلو نیوز، طلو و لمر خوش آمدید.
من شمس همانی هستم. مهمانان این برنامه آقایان محمد ادریس انوری والی ولایت پروان، آقای راز محمد یاسر رئیس صنعت و تجارت پروان، آقای عبدالله افغانمل معاون ریاست صحت عامه پروان و آقای امام الدین امینزاده بزرگ قومی هستند و جمعی از حضار گرامی. مهمانان گرامی و حضار گرامی بسیار خوش آمدین به برنامه. آقای انوری اگر بحث را با شما شروع بکنیم، وضعیت کلی در پروان چگونه است؟ آنچه در این ولایت جریان داره به شما به عنوان فرد شماره یک این ولایت چقدر قابل قبول است؟ اول خو جناب امانی صاحب به شما خوش آمدید میگیم که تشریف آوردن به ولایت پروان و همچنان تشکر میکنیم که ما را فرصت اشتراک دارین در برنامه خود و همچنان از علمای کرام محاسن سفیدان و جوانانی که اینجا تشریف آوردن بهشان خوش آمدید میگیم. ما خو در طول 3 سال یا بیشتر از 3 سالی که اینجا به حیث مسئول ایفای وظیفه میکنیم دستاوردهای بسیار زیاد داریم. از او دستاوردها اگر ما بگوییم که دستاورد مهم ما ای است که ما با مردم خود هستیم و مردم ما با ما است و ما در یک فضا و محیط مشترک با هم اینجا زندگی میکنیم و هیچ قسم تکلفات در بین ما و مردم ما نیست و دروازه های ولایت و ادارات بی تکلف در برابر مردم ما باز است و مسئولین به مو معنای واقعیش در خدمت مردم خود است و شبانه روز کوشش هستند تا به مشکلات مردم چی از لحاظ امنیت باشه، چی از لحاظ موضوعات اجتماعی باشه، خدمات عامه باشه، رسیدگی به مشکلاتشان باشه، بر وقت رسیدگی شود. و همچنان دستاورد بزرگ دیگه ما که است او امنیت است که لله الحمد در ولایت پروان یا به سطح ولایت پروان ما یک امنیت خوب داریم. مردم در فضای اطمینان و در ماحول امن و خوشی زندگی میکنن و هیچ قسم مشکل امنیتی در برابر مردم ما به لحاظ امنیت وجود نداره و همچنان برنامه های که اقتصادی باشه انکشافی همچنان به سطح ولایت داریم. دیگه لله الحمد مسئولین شبانه روز در خدمت مردم خود است و مخلصانه و صادقانه اقدامات دارن و اجراعات دارن. اما در مورد تمام مواردی که شما میگین حرف و حدیث های زیادی وجود داره که در جریان برنامه حتما من هم میپرسم و جمعی از اشتراک کننده ها هم میپرسن در مورد امنیت، در مورد باز بودن دروازه های نهادهای دولتی. برخی از باشندگان پروان میگه که مسئولان محلی در دفترهای کاریشان نیستند. آقای والی، شما چند ساعت در روز در داخل دفترتان هستین و دروازه واقعا برای مردم باز است؟ ما به لحاظ بودن در خدمت مردم هیچ قسم محدودیت نداریم. یکی خو رسمیت است که ما اگر عامیانه بگوییم که از 8:30 گرفته تا 3:30 ما موظف و به مواظبتش در دفتر خود حضور می داشته باشیم. صورت هایی که مثال ما جلسات داشته باشیم مثل امروز که ما در اینجا جلسه آمدیم، این صورت ها مستثنا است و این هم از قبیل خدمت است و در خدمت شمرده میشه. دیگه اینجا هیچ قسم ناغگی یا سکتگی از این لحاظ که مسئولین در مجموع به خصوص به سطح مقام ولایت در مقر دفترشان یا در ولایت وجود نداشته باشند. این ما خو میگم خوبتر ای باشه که شما اگر مردم هم این سوال پرسان کنین و برای مردم هم سوال مطرح کنین که پاسخ از وا چی است. مردم حتما خواهد گفت و یک از بزرگان قومی به نمایندگی از مردم بیشتر اینجا در پنل با ما صحبت خواهد کرد. در ادامه حتما میایم. به شما اجازه بدین از آقای یاسر هم بپرسم. آقای یاسر، وضعیت کلی صنعت و تجارت در پروان چگونه است؟ بسم الله و الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله و بعد. با عرض سلام و ادب خدمت جناب والی صاحب، شما، تمام دوستانی که از بخش‌های مختلف از اقشار مختلف جامعه تشریف دارن. در این مورد باید عرض بکنیم که قسمی که شما در جریان هستین، وضعیت صنعت، وضعیت تجارت، وضعیت رشد بازار در پروان در 3 سال اخیر خیلی خوب بوده. از اینکه امنیت سرتاسری در افغانستان تامین شده و قسمی که جناب والی صاحب یادآور شد، پروان یکی از ولایتی است که وضعیت امنیتی خوبتر و بهتر داره و
پالیسی اقتصاد محور امارت اسلامی هم این زمینه را فراهم ساخته که ما در بخش صنعت، در بخش تجارت و خصوصا در سکتور اقتصاد ما رشد داشته باشیم. ما در 3 سال اخیر دستاوردهای زیادی داریم به شمول برگزاری 2 نمایشگاه ملی و محلی در پروان که یک نمایشگاه ما محلی بود و یک نمایشگاهی که ما در سال جاری داشتیم، نمایشگاه ملی که از ولایت‌های مختلف تاجران، صنعتکاران، مالکان شرکت‌های تولیدی در اینجا اشتراک داشتند و همچنان ما در بخش معیارسازی صنعت در پروان کار کردیم که شرکت‌های تولیدی که در پروان به شکل غیر قانونی، غیر معیاری کار می‌کردند اونا حال معیاری شدن. ولی بسیار مشخص چند شرکت تولیدی کلان در پروان وجود داره که میتونن نیازهای مردم پروان و در سطح افغانستان حداقل در ولایت‌های دیگر تأمین بکنه. ما در کل در ولایت پروان حدوداً 30 شرکت تولیدی خرد و بزرگ داریم که در حدود 10 شرکت ما کمپانی بزرگی است که در پروان فعال هستند. چی تولید میکنن؟ تولیدات ما در بخش‌های مختلف است، موادهای شوینده است، موادهای خوراکی است و همچنان در بخش زراعت ما تولیدات داریم و بخش‌های مختلفی که نیازهای جامعه است که حدوداً 20 قلم تولیدات ما در ولایت پروان داریم. بسیار تشکر. آقای افغان مل، در مورد سکتور صحت در پروان بگوین که چقدر شما از لحاظ رساندن خدمات صحی به مردم از امکاناتی که دارین راضی هستین به عنوان یک مسئول؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه هم په خپل ورسه د غونډې ټولې ګډونوالو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. د والي صاحب، ولسوال صاحب، د عامې روغتیا محترم رئیس صاحب او نورو مشرانو په اجازه باندې ډیره مننه کوم تاسو څخه چې نن موږ ته په دې برنامه کې وخت راکړه او زه د پروان ولایت ټول ولس ته ډاډ ورکوم چې د عامې روغتیا ریاست د صحي خدمات رسول په عادلانه او منصفانه ډول د ټول ولایت په سطحه د ولایت لرې نقاطو ته د مرکز پورې د موږ خدمات جاري دي او موږ د خدماتو په رسولو کې هیڅ کوم ستونزه نه لرو. موږ د پروان ولایت په سطحه 4 هغه مراکز لرو چې هغه د صحتمندۍ پروژه کې شامل دي او تقریبا 10 مراکز چې هغه ادر کې راځي او د موږ په ولایت کې شته دی او خلکو ته به مختلفو برخو که خدمات رسی. حداقل برآورد ما نشان میده در پروان در شفاخانه ولایتی مردم مجبور میشن که دوار از بیرون بخره، فقط بستر در داخل شفاخانه پروان است. مونږ د عامې روغتیا د پالیسۍ په اساس باندې مونږ 2 رقم ته مریضان لرو، یو آی پی ډي مریضان دي، یو او پی ډي مریضان دي او دا په هیڅ په ټوله نړۍ کې او پی ډي مریضانو ته ټوله دوا د داخل د شفاخانې نه داخل د روغتون نه ورکول کیږي. هغه آی پی ډي ناروغان چې دي چې موږ سره داخل د بستر دي داغو دوا و معاینات و هر سه داخل د شفاخانه نکی. مشخص یک مقدار واضح بسازن به خاطر مردم. امی 2 قسمی که شما مریض ها را تقسیم بندی کردین، کدام ها میتونن دوار از داخل شفاخانه مستفید شود و کی ها نمیتونه و مجبور است از بیرون بخره؟ آقا ما مخکې ته چې یو آی پی ډي هغه چې داخل د بستر دي، یو او پی ډي هغه مریضان چې هغه سرپا ورته ویل کیږي. آی پی ډي مریضان یعنی داخل د بستر هغه دوای مکمل د داخل د شفاخانه نه دی، که معاینات دي، که اکسری ده، که دوای د داخل د بستر نه کیږي. هغه چې او پی ډي دي یعنی سرپا مریضان دي، هغه اولی خدمات چې کله مراجعه کوي عاجل خدمات د داخل د شفاخانه نه دی امکانات او نور بیا ورته نسخه لیکل کیږي، بیرون د بازار نه اخلي. چرا و بیرون اونا مجبور میشن بخرن؟ مونږ تقریبا په کال کې $4 د مونږ بودیجه د تنه د دوا په برخه کې ده. که چیرې مونږ دغه بودیجه ضرب د 10 کو او ټولو مریضانو ته د ورځې 1200 مریضانو ته دوا ورکو، هغه هیڅ یو هیواد نشي کولای چې ټول مریضان او پی ډی او ته هغه دوا رسیدگی وکړي. بسیار تشکر. سپاسگزار شما. آقای امینزاده، شما به عنوان بزرگ قومی در پروان چقدر فکر میکنین مردم پروان از کارکردهای حکومت محلی در این ولایت راضی است؟ بسم الله الرحمن الرحیم و عرض سلام و ادب خدمت اعضای جلسه امروزی به خصوص جناب والی صاحب، متنفذین قومی و علما و نمایندگان مردمی و جمع شهروندان و همچنان بینندگان عزیز تلویزیون طلوع. جناب امانی صاحب، در رابطه به رضایت مردم از امارت اسلامی باید خاطر نشان بسازیم که در ابتدایی که مجددا امارت اسلامی روی کار آمد بعض مشکلات بود، چون حکومت نبود، مردم قدر درست با آشنایی به
قوانین فعلی حکومت نداشتن. خوشبختانه طی 3 سال گذشته آسا دولت قانونمند شد، یک سیاست را در پیش گرفت که خدمات عرضه بکنه، مردم راضی بسازه، دستاوردهای خوبی هم از نگاه امنیت و از نگاه یعنی فروش مواد مخدر دستاوردها الحمدلله زیاد است که گنجایش برنامه نیست که من یک در کل میگم شاید بعضی سکتورهای خدماتی مشکلات ردای پایین داشته باشه، اما قابل نگرانی و تشویش مردم نیست. ما خوشبخت هستیم که در ردای بالایی مقامات امارت اسلامی در ولایت پروان شخصیت‌های خوبی گماشته شده از طرف مقامات امارت اسلامی که هر مشکلی را که از طرف مردم برشان پیشنهاد شده و به گوششان برسه آنان اقدام میکنند. ولی چند موضوع خیلی اساسی است برای مردم که دیده شده اکثریت مردم آیا راضی است یا نیست. در مورد امنیت آیا اکثریت مردم پروان رضایت دارن از تأمین امنیت؟ دوم در مورد عدالت در فعالیت ها و در ای که یک کسی مثلا در یک جای گماشته میشه عدالت چقدر در نظر گرفته میشه؟ و بحث دیگه می است که فرصت های کاری برای مردم است و مبارزه با فقر و ناداری. در این مورد فکر میکنید چقدر کار شده واقعا و کارهایی که انجام میشه چقدر همسو با دیدگاه مردم است واقعا؟ کارهایی که از طرف امارت اسلامی خدماتی که عرضه میشه این دیدگاه مختلف است. اگر واقعی گرانه ما شما صحبت بکنیم واقعا که صادقانه خدمت میکنن، مردم به سر چشم مشاهده میکنن، میبینن. بعض مشکلات در ردای پایین موجود میباشه. من نمیگم که حکومت کاملا کلش ملائکه هستند 100% مردم راضی است. ممکن در ردای پایین خدماتی کم مردم ناراضی باشه اما قابل نگرانی و تشویش نیست، به خاطر از که من پیشتر عرض کردم که جنبه‌های اصلاحی است از طرف ردای بالایی مقامات امارت اسلامی دولت پروان توجه صورت میگیره به مشکلات مردم رسیدگی میشه. بسیار تشکر، سپاسگزار شما آقای انوری. ما میخوایم به خاطر که مشخص شود به مردم 3 کار بنیادی را بگوین که برای مردم، برای عموم مردم پروان در جریان 3 سال گذشته حداقل انجام شده. اولترین کاری که مهم است او امنیت است. و ذمه‌داری اولی یک نظام هم امنیت است که امنیت باید تامین باشه، مردم در اطمینان باشه، چی سرمایه گذار است، تجار صاحب است و شهروندان عام ما است، یک فضای اعتماد و ماحول اعتماد باشند تا که زندگی خود به آرام و بغیر از کدام تشویش به پیش برده بتانند. و یک ما بگوییم که اساس کارها هم است. امنیت اگر باشه سرمایه گذاری هم است، تجارت هم است، رشد اقتصاد هم است. و موضوع دومه که ما بگوییم که اون موضوع عادل است، انصاف است. الحمدلله در مجموع به سطح افغانستان امروز فضای عدل و انصاف است، فضای توازن است. برخوردهای سلیقوی، برخوردهایی که به اساس تعصبات قومی و سمتی و لسانی باشه و لله الحمد خاتمه یافته. دیگه امروز ما به سطح ولایت هم گفته میتونیم که اگه فضای عدل و انصاف است به همه مردم بغیر از امتیاز و استثناء خدماتی که در وسع اداره است، در وسع امارت است میرسه و در او عرصه هیچ قسم دریغ و صرفه نیست الحمدلله. بله. و اگر سوم بگیم ما برنامه های انکشافی هم داریم. ما گفتم میتونیم که در وسط شهر ما که یک برنامه زیرزمینی بود که یک مارکت بود که به 240 دکان مشتمل است که نیمه کاره مانده بود در زمان جمهوریت. الحمدلله با آمدن امارت و با کوشش ها ادارات محلی و کارش مکمل شد. و همچنان اگر ما بگوییم دستاورد بزرگ دیگری است که امروز کارهای سمنت تپه سرخ، فابریکه سمنت تپه سرخ شروع شده که در اون انشالله زمینه به 5000 نفر در عرصه کاریابی مهیا خواهد شد و همچنان به صدها تن ظرفیت تولید به لحاظ روزانه داره که همراه از این ما گفتم میتونیم که اگر مکمل خاتمه بیکاری نشد تا حد زیاد انشالله که خاتمه بیکاری خواهد شد. تشکر، سپاسگزار شما. اجازه بدین از مردم هم سوال بگیریم. کسانی که سوال دارن میتونن که دستشان بلند بکنن، ما حتما سوالاتشان را میگیریم. بفرمایید شما. با نام خداوند یکتا و مهربان.
سوال اول ما این است که شما در هر عرصه پیشرفت‌های زیاد داشتین، بالخصوص در بخش امنیت گفتین. اگر از نظر من پرسیده شود، شما گفتین که اولین چیزی که مهم است در بخش پیشرفتش امنیت بوده است. اگر از یک محصل یا یک کسی که در بخش آموزشی است پرسیده شود دومین چیز چی است، به شک میگه در بخش آموزش و تربیه است. آیا شما کدام پیشرفتی در بخش آموزش و تربیه و تعلیم داشتید؟ و دومین سوال ما این است در بخش صحی چرا توجه در بخش مریضان در شفاخانه پروان نمی شود؟ بسیار تشکر. سلامت باشین. اجازه بدین سوال دیگر هم بگیریم. شما بفرمایین. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام خدمت والی صاحب و تمام کسایی که در پینل حضور دارن. آجی محمد شفیق هستم، یک تن از تجاران پروان. البته در قسمت تامین امنیت با واقعیت که جای تشکری است از حکومت محلی پروان. سوال ما از جناب والی صاحب است و دوستایی که در اینجا حضور دارن. ما از مرکز پروان هستم، از چاریکار. یک مشکل عمده که در چاریکار وجود داره او عبارت از همین خانه کونه هست که مردم در یک تاریکی بسیار عمیق قرار دارند. مشکلات زیادی را باش دست پنجه نرم میکنن که آیا در این قسمت حکومت امارت اسلامی کدام برنامه داره در دراز مدت نداره. تشکر از شما. یک سوال دیگه هم میگیریم. بفرمایید. نحمد و نصلی علی رسول الکریم، اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. دو پیشنهاد عمده که ما حضور والی صاحب داشتم، یکی ترمیم فابریکه برق جبل سراج که فابریکه برق جبل سراج 150 سال قدامت تاریخی داشته. در سالهای متمادی مرکز افغانستان یعنی ولایت کابل از این برق مستفید می شده که فعلا متاسفانه فابریکه برق جبل سراج دولت گنگ مانده و برق نیست که خود ولسوالی جبل سراج استفاده بکنه، چی برسه به ولایت‌های همجوارش. بله. پیشنهاد دیگه ما به ارتباط فابریکه سمنت جبل سراج است به کار و اشتغال زایی مردم جبل سراج که کارگری که از جذب میشه در فابریکه جبل سراج از خود مردم جبل سراج باشه تا مردم شامل کار شه. سلام علیکم. از شما سپاسگزارم. چند سوال متوجه شما والی صاحب و چند سوال هم یک سوال مربوط به آقای یاسر بود. اول شما در مورد فابریکه سمنت جبل سراج بگوین. بله، فابریکه سمنت جبل سراج قرار است در حدود 600 جریب زمین در واقع تپه سرخ معمار شود که این فابریکه در روزانه حدود 5000 تن سمنت تولید خواهد کرد و این فابریکه به معیارهای بین‌المللی عیار خواهد بود که کارش فعلا آغاز شده و بخش اکتشافش است که فعلا بخش اکتشافش ما نتایج مثبت گرفتیم، به طرف رشد روان هستیم. ان شاء الله کارهای بخشای بعدیش هم تکمیل خواهد شد. اگر در بخش اشتغال زایی در این فابریکه پیشتر برادر ما سوال کرد به پاسخ از او بپردازیم. ما با رئیس یا مسئول فابریکه در ابتدا که تازه اونا آمدن صحبت‌هایی داشتیم، مجلس داشتیم و اولین چیزی که ما به اونا پیشنهاد کردیم همین بود که مردم محلی که در اونجا فابریکه اعمار میشه حق اولیت دارن که باید به کار گرفته شوند. تشکر. سپاسگزار شما. آقای والی چند سوال مربوط به شما بود که در مورد معارف گفت چی کارهایی شده، با سوالات بعدی را هم میپرسم. مشکل معارف ما در مجموع باز به خصوص به سطح ولایت ما مشکل تعمیر مکاتب است که الحمدلله ما گفتم میتونیم که دو مکتب تعمیرش ما مکمل کردیم که یکیش مربوط به شهرک مهاجرین ولسوالی بگرام بود که مکمل شده و به بهره برداری تسلیم شده و همچنین یک مکتب دیگه در به سطح مرکز داشتیم که یک تعمیر معیاری بود و همه معیارات دارا بود که هم در خدمت شاگردان و معلمین ما است و همچنان بعضی کارهای تعمیراتی مکاتب دیگه هم در سطح ولایت جریان داره و بخصوص به معلمین ما کنم مشکلات نیست، معاشاتشان امتیازاتشان بر وقت برشان میرسه و ما به این کوشش هستیم که مشکلات دیگری هم که متوجه از عرصه تعلیم را رفع کرده باشه. سوال اساسی هم است والی صاحب که در مورد اینکه ما چقدر متخصصین داریم، یعنی استادان متخصص در رشته‌های مختلف در مکاتب ولایت پروان، تنها مرکز ولایت پروان که شهر چاریکار است یا ولسوالی‌های همجوار که نزدیک است مطرح نیست، ولسوالی‌های دوردست غوربند اگر شما ببینین، ولسوالی سالنگ، آیا ما معلم کافی در بخش‌های مختلف داریم در این ولسوالی‌های دوردست و نقاط دوردست؟
معلمین که استخدام میشه بنابر شرایط میشه و مطابق رقابت آزاد میشه. کسایی که واجد شرایط نباشه و در رقابت آزاد در امتحانات کامیاب نشوند به او زمینه استخدام نیست دیگه. و اگر به حساب اعمار بگویم لله الحمد در مکاتب ما مشکلات معلمین به این لحاظ که ما متخصصین نداریم نیست و وقتا فوقتا ما زمینه استخدام و زمینه رقابت آزاد برابر میکنیم که معلمین استخدام شود و در عرصه تعلیم کدام کمی و کاسی نباشه. فاصله میان مکتب و مدرسه در پروان حذف شده؟ حال فاصله وجود داره یا نداره؟ دو دید متفاوت نسبت به مکتب و مدرسه وجود داره یا نداره؟ در این مورد چه کار میشه که یک دید باشه، چه مدرسه چه مکتب؟ در این اصلا باید بگم که یک موضوع بسیار مهم هم است. باید که در کشور عزیز ما دو قشر نمو نکنه که او دو نظریات داشته باشه، یکی به یک را باشه و دیگه به دیگر را باشه. مهمی است که او اگر از مدرسه باشه و از مکتب عقیده اسلامی را داره باشه و متعهد به ارزش اسلامی باشند و دیگه خود کدام شک نیست که هم نیاز به متعلم مدرسه است و هم نیاز به متعلم مکتب است و امارت اسلامی در هر دو عرصه اقدامات خود را داره و حمایه میکنه. خیلی خوب. در مورد خانه های کهنه در شهر چارکار پرسیدن و انکشاف شهری. چند قبل یک هیئت از اداره امور تشریف آورده بود که مشتمل بود به افراد مسلکی. این ساحات شهر کهنه را سروی کردن، بررسی کردن و دیزاینش کردن. دیگه خواهی موضوعات استملاکی داره که و موضوعاتی که متبادل چی به مردم فراهم شود. این زمانگیر است اما الحمدلله کار جریان داره. هیئت هم برآورد سروی خود بردن و دیگه منتظر به گزارشی از او هستیم، نتیجه گیری شده. بسیار زیاد تشکر. وقفه. دوباره خوش آمدید. آقای افغانمل، در مورد خدمات به مردم در شفاخانه ولایتی سوال بودن، گفتن توجه جدی به مردم نمیشه. درست؟ مننه ژوندی اوسې. لکه څنګه چې مخکې میوند ورور د سیدخیل ولسوالۍ نه سوال وکړ او ویې ویل چې په پروان ولایتي شفاخانه کې ما یو عملیات لره او وروسته د 6 ساعتو نه بیا هغه ته توجه نه کېدله. وروره زه به تا ته دا وایم چې هر څه ځان ته یو اصول لري، یو قانون او قاعده لري. نو کله کوم وخت چې د تا مریض عملیات شوی دی په اولو 6 ساعتو پورې موږ د هغه د آی سی یو وارډ ورته لرو، ریکوري لرو، په هغه کې مریض ساتل کیږي. بیا وروسته د هغه نه بستر ته اتاق د بستر ته ځي چې هلته مشخص چپرکټ ځان ته لري، کټ لري. نو هلته مریض ساتل کیږي تر 3 ورځو پورې یا 4 ورځو پورې. هر مریضي هر عملیه ځان ته جدا جدا وخت زمان لري. نو د پروان ولایت ټول ولس ته زه ډاډ ورکوم د پروان ولایتي روغتون چې دی 100 بستره دی چې په قانون کې د ای پی ایچ اس کې راځي. ای پی ایچ اس چې دی د 160 نفرو پورې باید دا پرسنل ولري، خو موږ خوشبختانه پروان په تخصصي روغتون کې 213 نفره موږ پرسنل لرو. یعنی هر بیډ چې دی د موږ په هر بیډ باندې موږ 2 دانې نرسان لرو او د موږ شفاخانه تخصصي شفاخانه ده. په جراحي وارډ کې 3 دانې ترینر متخصصین دي، 6 دانې نور متخصصین دي. یعنی موږ د پرسنل د کمبود سم مخامخ نه یاستو او غفلت وظیفوي خو انشاءالله چې په پروان تخصصي شفاخانه کې هیڅ نشته دی. ما مخکې تاسو ته یاد کړه چې پروان تخصصي شفاخانه د جمهوریت وخت کې یعنی مخکې د فتح نه شاید کمی کاسی درلودلې، خو نن خوشبختانه چې د موږ مریضان د کاپیسا، د پنجشیر او د کابل د شمالي ولسوالیو مریضان د پروان په تخصصي شفاخانه کې تداوي کیږي چې دا موږ تاسو ته د فخر او د ویاړ ځای دی.
دو موضوع در مورد شفاخانه ولایتی پروان وجود داره. یک، آیا ما متخصصین و کادرهای مسلکی در شفاخانه داریم؟ دوم، آیا دوای کافی برای مریضانی که بستر میشن وجود داره و تایید میکنین؟ مخکې ما تاسو ته وویل چې موږ دوا یعنی د زیات ولایتونه به د پروان ولایت د صحي خدمات بهتر دي، لکه څنګه چې تاسو د رسنیو د لارې به لیدلي چې موږ په 12 شمالي ولایتونو کې 3 کاله سر په سر پروان ولایت د خدماتو له نظر اولین ولایت راغی او انشاءالله چې موږ د دوا کې هیڅ ستونزه نه لرو. او بل کوم متخصصین چې پروان شفاخانه ما مخکې تاسو چې دا تخصصي شفاخانه ده. پروان ولایت تخصصي شفاخانه په 4 برخو کې خدمات کوي، یعنی تخصص برنامه لري چې نسایي ولادي د اطفال د داخله او جراحي د کې تخصصي ترینران روزي او د په څنګ کې موږ په 11 نورو شاخصو کې موږ تخصصي خدمات وړاندې کوو چې موږ د متخصصینو د کمبود مواجه نه یاستو. موږ متخصصین په کافی اندازه په روغتون کې شتون لري. آیا میدانین یک شماری از دکتران که وظیفه رسمی داره در شفاخانه به مریضان میگه که شما بیاین به دواخانه شخصی ما و در اونجا معاینات شما انجام میشه و اونجا به هر حال فیس میگیرن و نسخه میته که میرن از بیرون دوا بگیرن؟ که زه تاسو ته یو خبره وکړم، موږ تاسو ټول د یوې مشترکې ټولنه کې اوسېږو او کوم ځای کې چې کار یې هلته مشکلات شته دی او دا خبره زه په کاملا 100% رد کولی هم نشم او تاییدولی هم نشم، ځکه د موږ بعضې متخصصین چې دي هغه معین وخت لري چې د 8:30 بجو نه تر 3:30 بجو پورې هغه رسمیت لري. د رسمیت نه وروسته که کومه متخصص د خپل شخصي معاینه خونه لري یا بل کوم کلینیک لري نو د ده ځای نه موږ څوک منع کولی هم نشو. او که موږ تنه ووایو چې تنه دولتي سکتور د فعالي، خصوصي سکتور د غیر فعالي، دا هم د هیواد د ترقۍ لپاره خبره نه ده، دا د هیواد د پسرفت د خاطر خبره ده. نو موږ عامې روغتیا ریاست او عامې روغتیا وزارت په ټوله کې دا د وزارت پالیسي ده چې موږ باید هم د صحت برخه کې دولتي سکتور هم خصوصي سکتور ته وده ورکړو او د حمایت وکړو. او دا خبره چې د داخل د شفاخانې نه مریض ته ویل کېږي چې ته به بیرون ځې او د تا معایناتو به بیرون کومه فیس واخلم، دا خبره زه نه تاییدوم. خیلی تشکر، سپاسگزار شما. آقای امین زاده، حتما یک درد پنهان داره مردم پروان که گفته نشده، شنیده نشده. اگر میشه شما بگوید اینو درد پنهان مردم چی است، اینجا آقای والی و همونطور مسئولان دیگر بشنون و توجه شون. جناب امانی صاحب، ما به نمایندگی از شهروندان ولایت پروان از مقامات امارت اسلامی در ولایت پروان قلباً سپاسگزار هستم با واقعیت که تا حدود توانشان سعی و تلاش به خاطر این رفع مشکلات و چالش های مردم در سکتور و هر شاخصی که بود سعی تلاش خود کردن. اما درد مردم پروان که تنوز شاید گفته شده باشه و نشده باشه، درد ما و گلای ما از حکومت مرکزی امارت اسلامی است بابت از اینکه در ولایت پروان توجه چندانی صورت نمیگیرند. از کدام لحاظ؟ از لحاظ بازسازی، اشتغالزایی و به طور مثال ما زیاد سرکایی داریم که قابل استفاده نیست. از سوان حکومت محلی نیست، چون ولایت پروان به شما معلوم است که یک ولایت مرکزی است، اینجا سرحد نداره، گمرکات نداره، معادل نداره. مردم متکی به زراعت و مالداری است که بعد وقتانه در سالهای اواخر که توجه چندانی به زراعت صورت نگرفته، این حاصلات مردم تقریبا نابود شد، از بین رفت، به فروش نرسید، بازاریابی نیست و اکثر مردم مردم شهرنشین هستند، متکی به معاش دولتی هستند. در قسمت پروژه های عمرانی و بازسازی قطعا توجه صورت نگرفته و با آشامیدنی مشکلش داریم، نبود سرک مشکلش داریم، نبود ادویه زراعتی مؤثر مشکلش داریم، بس مشکلات دیگه است که مشکل خب شاید در برخی نقاط مثلا در چارکار مشکل آب ممکن است وجود داشته باشد، در جاهای دیگه این مشکل وجود نداشت. قبلا گفته بود که واب سالنگ به پروان انتقال می‌ده، میدانین شما که به کجا رسید؟ بله، آب پروان انتقال دادم، پروژه تکمیل شد. حالا همون گنجایش آب کوگلامی را نداره، همون ذخایر که از آب دارن ذخایر گنجایشش نداره. ما پیشنهاد کردیم ان شاءالله جناب والی صاحب پیشنهاد ما را به مرکز انتقال داده که ذخایر دیگه جور شود که بتونه آب ذخیره خود توزیع بکنه. در پالی از او باز
ما اینجا به شکل پارچوار و گذروار داریم، ساحاتی را که هنوز شبکه سازی نشده و از آب آشامیدنی مستفید نشدین. دو ناحیه که در شهر کونه شهر چارکار داریم، ناحیه اول و ناحیه دو قطعا از آب آشامیدنی محروم هستند، هنوز مستفید نشدین و خوشبختانه کار بالای نقشه و شبکه از او جریان داره. امیدوار هستیم که از چه زودتر نتیجه بده کارایشان. بسیار تشکر، سپاسگزار شما آقای انوری. برای ایجاد فرصت های کاری به مردم چی میکنین؟ در عرصه زمینه ایجاد کار ما اقدامات متعدد را داشتیم و داریم که یکی از اون ما گفته میتونیم که چند قبل 500 نفر تشکیل ما از مرکز منظور کردیم در چوکات قماندانی که از او به سطح ولایت از ولسوالی ها و ساحات مختلف استخدام کردیم و همچنان قبل ما ذکر کردیم که فابریکه سیمنت تپه سرخ انشالله به مکمل شدن ازی کم از کم به 5000 نفر زمینه کار خواهد پیدا شد و چند قبل یک شرکت اشیاء بهداشتی را ما افتتاحش کردیم که با وجه از او به 1200 نفر زمینه کار برابر شد و انشالله به آینده ما چند قبل ما و رئیس صاحب صنعت تجارت یک مشوره داشتیم که به سطح ولایت کدام سرمایه گذارا و تاجر صاحبای ما است باید که همراه از ما جلسه داشته باشیم و در عرصه جلب سرمایه گذاری از و که او را متوجه بسازیم تا که اینجا بیاین سردخانه ها را ایجاد کنن، فابریکه ها را ایجاد کنن تا که هم به لحاظ اقتصاد رشد کنیم و هم زمینه کار به جوانان برابر. موضوع خیلی مهم است آقای انوری. اکثریت مطلق مردم پروان زراعت پیشه هستند. امسال ضرر کردن به خاطر مکانیزه سازی زراعت و به خاطر ساختن سردخانه های معیاری. پلان وجود داره؟ اگر داره به کجا رسیده؟ پول است برای ساختن سردخانه های معیاری در پروان یا نه؟ پلان اعمار سردخانه ها به سطح کمیسیون اقتصادی یک کمیته به رهبری وزیر صاحب صنعت تجارت ایجاد شد که از طرف از یک هیئت گماشته شد. هیئت اینجا آمدن و کدام فرصت ها و مواقعی که بودن یا سردخانه هایی که نیمه کاره بودن دیدن از و به ما وعده و اطمینان دادن که به خاطر از که ما جلوگیری از مشکلی که سال قبل او را ما متوجه شدیم و دهقانان ما متوجه شدن، فراوردهایشان به نرخ‌های فروخته شدن که همون مصارف اصلی خود نکشیدن. انشالله که امارت اسلامی متحد است که در این عرصه متوجه می باشند و مشکل مردم خود رفع میکنند. بسیار تشکر، سپاسگزار شما. آقای یاسر، گفته شد که پایگاه بگرام به یک زون اقتصادی تبدیل میشه، چرا نشد؟ اون موضوع در کمیسیون اقتصادی است که اونا سرش فیصله کرده بودن. ممکن که موضوع با اونا معلوم باشه که چگونه است. از این موضوع ما دقیقا آگاهی ندارم. بله، ولی اگر به یک زون اقتصادی تبدیل شود چقدر برای مردم پروان میتونه زمینه های کاری را ایجاد بکنه و برای رشد صنعت و تجارت چقدر میتونه کمک کننده باشه؟ مرکزهای اقتصادی که در هر ولایت یا در هر جایی که ایجاد شود طبعا تاثیرات خود می داشته باشه در بخش اشتغالزایی، در بخش رشد اقتصاد ولایت. ولی پایگاه بگرام پایگاه نظامی است. این کمیسیون اقتصادی سرازی تصمیم گرفته بود شاید کدام ملحوظاتی را که اونا خودشان بهتر میفهمن بنابر اون ملحوظات این کار متوقف شده باشه. خیلی خوب. ما چند پارک صنعتی داریم در پروان؟ در ولایت پروان ما 3 پارک صنعتی داریم که خوشبختانه غیر از اینکه ما 3 پارک صنعتی فعلا داریم، یک حکم تازه از امیرالمومنین شیخ صاحب حفظه الله تازه آمده که به استثنای چند ولایت، اکثر ولایت‌ها را 1000 جریب زمین دیگه هم هدایت داده که برشان داده شود بر پارک صنعتی که پروان هم شامل از او میشه. خیلی خوب. در کجای زمین ها داده خواهد شد؟ این ما ببینیم که حکم بر ما برسه، ببینیم در کدام جایی که مناسب است از لحاظ تکنیکی و مسلکیش ما اونجا در نظر میگیریم. ولی فکر میکنین در پروان نیاز به جای است که مثلا یک پارک صنعتی ساخته شود یا نیاز به برق داریم، نیاز به سرمایه گذار داریم، نیاز به تولیدات داریم و بعداً جای جور کردن که پارک صنعتی باید ایجاد شود؟ خب اگر ما برای دورنما ببینیم نیاز داریم. بله، پروان یکی از ولایت‌هایی است که به مرکز نزدیک است، به بازار نزدیک است و منابع فیزیکی ارزان هم در پروان وجود داره، آب و هوای خوب هم داره، امنیت خوب هم داره.
اگر ما در آینده نه چندان دور ببینیم به پارک صنعتی بیشتری هم نیاز پیدا میکنیم. و مشکل برق شما یادآوری کردین، این مشکل برق در تمام افغانستان است و ما هم در پروان با مشکل کمبود برق البته مواجه هستیم. و روی این موضوع ما جلب سرمایه گذاری کردیم. چندی پیش سفیر کشور چین یک کمپانی چینایی با پارک صنعتی باریکاب تشریف آورده بودن، اونا ساعت نزدیک دیدن و بر ما اطمینان دادن در این بخش کار میکنیم. و چند پیش یک هفته پیش یک شرکت چینایی حاضر به سرمایه گذاری شده که در بگرام اونا گفتن ما 100 مگاوات برق تولید میکنیم از بخش سولر که زمین هم برش در نظر گرفته شده، سریع مقدماتی شده که در آینده نزدیک ممکن کار از اونم آغاز شود. بسیار زیاد تشکر. اجازه بدین باز هم بریم به طرف اشتراک کننده ها و سوال از مردم بگیریم. کسانی که سوال دارند دستایشان بلند بکنن. اجازه بدین اول از شما بگیریم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب حضور مهمانان گرامی حاضرین در تالار. یک چند سوالی که من داشتم متوجه جناب والی صاحب است، دیگه متوجه رئیس صاحب برق پروان بود که نیست. خب اولش امیست که متوجه عامر صاحب رئیس صاحب زراعت پروان است، چون نجیب الله است مسئول ولسوالی جبل سراج. مردم جبل سراج یک مردم زراعت پیشه، کدام کسب و کار دیگه ندارن جز یک فابریکه سمنتی که در جبل سراج است با تعداد کمی که کارگری که جذب کرده او است. یک چند برنامه که است. به اول سوال متوجه والی صاحبی است که اینمی جوانانی که در ولایت پروان قبلا در صفوف نظام جمهوریت حضور داشتن، او ردای بالایش ما نمیگیم، این ردای پایینشه که به خاطر 4 پماشی که امرار معیشت میکردن در صفوف جمهوریت رفته بودن وظیفه اجرا میکردن که امروز به سرنوشت هستن، از اونا در صفوف امارت اسلامی جذب نمیشن. که یک توجه در صورت بگیره بر این مردم که اگر بتانند در صفوف امارت یا به حیث سرباز یا عسکر به خاطر امرار معیشت فامیلشان وقت هم وظیفه اجرا میکردن و حال هم وظیفه اجرا میکنن. سوال دوم ما به جناب والی صاحبی است که ولایت پروان ولایت زراعت پیش است، از بخش زراعت یک توجه صورت گرفته، نه چندان توجهی که مفید به مردم واقع شود. مفید بودنش است که زراعت مردم مورد امراض قرار میگیره، مورد سیلاب یا آفات طبیعی قرار میگیره. از سوی وزارت بگویم یا ریاست زراعت پروان توجه به این شود که مردم امرار معیشت میکنن. یک سوال دیگه که از مربوط شهرسازی بود که جناب امینزاده صاحبم گفت اینمی سرکی که از پل متک الی جبل سراج نیمه تمام مانده و این سرک قبلی هم خراب شده. یک مشکلات وجود داره که اینمی شرکت حاضر شود همونطوری که شهر چارکار مرکز شهر بازسازی کردن امیرام تا جبل سراج برسانند. بسیار تشکر از شما. مایک پشت سر بتین. به نام خدا، حکمت علی اندیشمند هستم، باشنده ولایت پروان و محصل به حال پوهنتون پروان. سوال ما از قسمت محترم مسئول صحت عامه پروان آقای افغان مل است که ما در پوهنتون پروان که بیشتر از 4000 محصل داریم و در قسمت صحت اونام مسئولیتش برمیگرده به صحت عامه پروان و در این قسمت ایج توجه صورت نگرفته. محصلینی هم که زمانی که مراجعه میکنن به قسمت شفاخانه مرکزی پروان به اثر ازدیاد نفوذ به اینا اصلا توجه صورت نمیگیره و دیگه ای که دوایی هم که اینا از دواخانه ارائه میکنن متاسفانه ما متوجه صحبت های محترم نشدیم چون اینا پشتو صحبت کردن و ما نتونستم مفهومش درک کنم و که اینا چی را خدمات گفتم ما ارائه میکنیم و کدام خدمات اینا ارائه نمیکنیم. کسانی که گفتن بستر میشن دوا برشان میتن و کسانی که بستر نمیشن و دواشون از بین محترم خودشان بسیار رضایتمند بودن از ای که کمبود پرسنل ندارن و خدمات هم به شکل کامل دارن، ولی ما فکر میکنم که این سوال را باید مراجعین پاسخ بده که اینا مراجعین بگویا که پاسخی سوال شما مراجعه کردین چی است؟ ما بیشتر از 4000 محصل هستیم و هیچ توجهی در قسمت صورت نگرفته. مریضان این 4000 محصل هم مراجعه میکنن به پوهنتون پروان، به شفاخانه پروان و اصلا اینا توجه صورت نگرفته و من فکر میکنم که اگر به اینا یک بخش جداگانه را ارائه کنن بهتر میشه. تشکر از شما.
سوال ما انشاءالله عمومی است، برای همه افغانستان و ولایت پروان است. ما از سید خیل هستیم، چند بار مراجعه کردیم جهت روشنایی برق. مشکلات و پرابلم به نهایت زیاد است، ولی امید داریم که اونها حل شود و میشه هم. یعنی برق تقریبا 15-16 سال میشه که از سر ما به اصطلاح بگذره میره، تمام ولایت جنوبی را گرفته، ولی به سید خیل که یک جا است تا هنوز در تاریکی مردم 6 تا مردم بی بضاعت است، فقیر است، بیچاره در گاف در روشنایی زندگی میکنه. یعنی یک سوال ما داشتم بس اشتغال ظاهر کل بزرگا گفتن و دوستا شنیدن. السلام علیکم. بسیار تشکر از شما. اجازه بدین به دیگه دوستا بعداً به سوالا میاییم. اول سوال از شما میگیریم در مورد صحت. پرسید یکی از دانشجویان دانشگاه پروان گفتن که هیچ خدماتی به دانشجویان فراهم نمیشه و شما میگه راضی هستین، ولی بیاین مردم ببینین که چی وضعیت داره. بسم الله الرحمن الرحیم. لکه څنګه چې موږ او تاسو ټول په اکاډمیکو ساحو کې د پوهنتونو دوره تیره کړې ده، لکه څنګه چې د پروان ولایت د پوهنتون زده کړیال موږ نه پوښتنه وکړه چې د پروان پوهنتون کې صحي خدمات نشته دی. نو وروره هر پوهنتون چې دی هغه ځان ته پولی کلینیک لري په داخل د پوهنتون کې. که دا سوال تاسو د رهبری د پوهنتون سره شریک کړئ، دا تاسو یو پیشنهاد ورته وکړئ چې د پوهنتون رهبری د لوړو زده کړو وزارت ته پیشنهاد وکړي او لوړو زده کړو وزارت د پروان پوهنتون کې یو پولی کلینیک تاسو ته جوړ کړي. د لوړو زده کړو وزارت په ټولو پوهنتونونو کې د ولایت په سطحه چې کوم پوهنتونونه دي هلته یو پولی کلینیک لري. لکه د کابل طبي پوهنتون چې دی هغه د وزارت ساتامې د خوا نه هلته کلینیک نه لري. د کابل پوهنتون د وزارت ساتامې د خوا نه پولی کلینیک نه لري، پولی تخنیک نه لري. ننګرهار پوهنتون د ساتامې د وزارت د خوا نه کوم کلینیک نه لري. او په پوهنتونونو کې چې کوم کلینیکونه دي هغه د پخپله د لوړو زده کړو د وزارت د خوا نه کلینیکونه هلته شته دي، په هر پوهنتون کې شته دي. بیا هم موږ په پروان په پوهنتون کې یو دانه کلینیک سیار کلینیک چې موږ تیر کال جوړ تقریبا په 1401 کال کې موږ جوړ کړی و او هغه کې موږ بعضې دواګانو خدمات ورته دوا ورته ورکوو، ولې خدمات خپل د پوهنتون د ډاکټرانو د خوا نه چې د لوړو زده کړو وزارت د خوا نه ګمارل شوي هغوی یې کوي. بیا بل د ده په څنګ کې موږ د امبولانس خدمات ورته د پروان پوهنتون ته برابر کړي دي چې کله یو مریض پیدا کړي که هغه په لیلیه کې که په پوهنتون کې هغه د پروان تخصصي روغتون ته یې راوړي او دلته تداوي کېږي، وروسته تداوۍ نه بېرته مرخص کېږي. او دا هم ویلی شم چې د صحت په سکتور کې ډېر تغییرات را روان دي او په تېرو 3 کلونو کې ډېر تغییرات هم راغلي دي. چې یوازینی مثال یې زه تاسو ته د افغانستان په سطحه د 318 جی ایچ روغتونونو نوی چې د امیرالمؤمنین صاحب له خوا نه ورته 6 میلیارډ افغانۍ ورته منظورې شوې چې د هرې ولسوالۍ په سطحه چې د پروان ولایت 8 ولسوالیو کې چې موږ 9 ولسوالۍ لرو یو دقیقه موږ 9 ولسوالۍ لرو چې د 9 ولسوالیو نه د موږ په 8 ولسوالیو کې یو جی ایچ شفاخانه یعنې جنرال هسپتال جوړېږي چې په هغه کې 10 بستره دي. انشاءالله په دې سبا د پروان ولایت ټول ولسونه د صحي خدماتو نه مستفید کېږي او همدارنګه په تېرو 3 کلونو کې د پروان ولایت هغه سپینې ساحې چې هلته د صحي خدمات هیڅ وجود نه لري، یعنې موږ تاسو باید یو تن یو مرکز حساب نه کړو. موږ داسې په پروان کې داسې ساحې لرو چې هلته 100,000 په هره درې کې نفوس ولې موږ صحي مرکز کې نه لرو. موږ 14 صحي مراکز چې د مور او ماشوم خدمات پکې ترسره کېږي موږ ورته جوړ کړي دي. په پروان کې موږ 18 کلینیکونو ته په ټول د 3 کلو کې موږ ارتقا ورکړې ده. د پروان کې په عمومي شاهراه کې موږ د پروان امبولانس خدمات نه لرو، موږ ورته د پروان امبولانس خدمات ورته برابر کړي. پروان کې د صحت په برخه کې په تېرو 3 کلونو کې یعنې یو انقلاب رامنځته شوی. زه تاسو ته په ډاډه اطمینان ویلی شم چې پروان په صحي سیستم کې 80% بهبود راغلی دی. انشاءالله چې موږ په خدماتو کې هیڅ مشکل نشته دی او د تاسو که د پوهنتون د ریاست سره خبره شریکه کړئ چې د لوړو زده کړو وزارت سره خبره شریکه کړي او تاسو ته په خپل پوهنتون په داخل کې یو پولی کلینیک جوړ کړي. بسیار تشکر، سپاسگزار شما. آقای انوری چند سوال به شما متوجه بود. یک سوالی بود که یک شماری از کسانی که در صفوف نیروهای جمهوریت کار میکردن حال به سرنوشت هستن، جذب نمیشن، چی میشن برای اینا؟ در این کدام شکی نیست که به هزارها تن از افراد و سربازانی که در نظام قبلی ایفای وظیفه میکردن حال هم مصروف وظیفه خود هستند و زمینه خدمت برایشان مهیا است و این هم یک گپ طبیعی است که تحولات و انقلاب ها بعضی به سرنوشتی های خود می داشته باشه، بعضی تغییرات هم می داشته باشه، اما
تعهد امارت اسلامی است که انشالله به همه شهروندان بغیر از کدام تفاوت، اگر او در نظام قبلی بودن یا شهروندان عام است، زمینه کار چی در چوکات نظام باشه چی در بخش‌های مختلف دیگر باشه، انشالله که برشان مهیا میکنه. یک شرایط خاصی وجود داره که اینها دوباره جذب شوند؟ تا فعل حال کدام شرایط دیباره نیست. سوال بعدی در مورد زراعت بود. گفت که در مورد زراعت کار جدی صورت نگرفته. آیا مشخص یک موضوعی که زراعت در ساحات مختلف پروان و متضرر از آفات طبیعی میشه. ما یک خوشخبری که به مردم خود داریم وی است که الحمدلله چند قبل یک هیئت فوق العاده از مقام معاونیت سیاسی ریاست الوزرا در اینجا تشریف آورده بودند که ساحات که در مسیر غوربند و همچنان در مربوطات ولسوالی سید خیل دچار آفات طبیعی می شدن و را سروی کردن و وعده دادن که انقریب ایجاد و تعمیر دیوالهای استنادی کارهایش آغاز خواهد شد و همراه از انشالله که زراعت ما از آفات طبیعی محفوظ خواهد شد. در مورد برق هم در مورد بند برق جبل سراج و هم در موردی که گفتن برق از سر ما تیر میشه میره به دیگه جای، اما ما در تاریکی هستیم. خیر یک موضوع است که هر کسی را میفهمه. این ضروری نیست که تارهای برق از کدام ساحه که گذشته اول به برق بتا لاین بتا باز تیر شود. برق از خود موارد مسلکی و تکنیکی داره که اول میره در سبستیشنش میره، اونجا ترانسفارمر میشه، بعد از اون توزیع میشه، تقسیم میشه، از خود طریقه کار می داشته باشه. و دیگه اکثر ساحات ما که مستفید از برق نیستن، مشکل عمده ای است که در مجموع به سطح ریاست برشنای ما مشکل کارهای ساختمانی است که او به سطح افغانستان بند است و کارهای ساختمانی به وجه کمبود بودجه و صورت نمیگیره. انشالله که مشکلات بودجه رفع شود و کارهای ساختمانی شروع شود. کسایی که برق ندارن چون که مربوط ما نمیشه، ما به این خاطر وعده داده نمیتونم. ما خو پیشنهادات خود وسط ولایت کدام مسئولیتی که مربوط ما را رفع کردیم، پیشنهادات روان کردیم، مربوط ریاست عمومی برشنا میشه. در مجموع کارها بند است. کی باید مراجعه بکنه به ریاست برشنا که بگه برای مردم قرار برق حد مراجعه ما مراجعه کردیم مگر از طرف از وا که کدام پاسخ است و همی است که کارهای ساختمانی به سطح کشور متوقف است تا حد. تشکر، سپاسگزار شما آقای یاسر. بانوان فعالیت داره در بخش تجارت و صنعت در پروان؟ بله، ما در این سال روان برای 500 خانم زمینه کار در خانهش مساعد ساختیم که در ولسوالی مختلف بوده، به شمول ولسوالی سیاگرد، چینواری، جبل سراج، سیدخیل و مرکز پروان که ما بر اونا ماشین خیاطی، گلدوزی و سایر وسایل و همچنین مواد خامی که برشان نیاز است توزیع کردیم و اونا کارگاهی خود در داخل خانهشان دارن که عملا کار میکنن. طور مستقیم برای 500 خانم زمینه کار مساعد شده. اما در سطح کلانترش نیستن؟ یعنی سطح کلان است، چون خانم‌ها در بخش صنایع دستی مهارت خاص را دارند. در بخش خیاطی و گلدوزی و خامک‌دوزی در این بخش ما وسایل پیشرفته را برشان دادیم، مواد خام برشان دادیم و همچنین ما یک شرکت داشتیم در شهر چاریکار که او قبلا غیر فعال بود، فعلا فعال است، در بخش پروسس کشمش کار میکنه. اونجا هم تعداد 80 تن از خانم‌ها در یک فضای امن بدون اختلاط که تا مدیر مسئولش هم یک خانم است کار میکنه. بله، ولی چالش ها چی است صد راه صنعتکاران در پروان؟ خب صنعتکاران در کل پیشتر ما عرض کردم که ما با کمبود برق مواجه هستیم، چون ما در بیشتر ساحات صنعتی که زمین هم توزیع کردیم برای تاجران، اونا از کمبود برق شکایت میکنن. دیگر تمام زمینه ها برایشان فراهم شده، از دیگر ناحیه اونا شکایت ندارن. چی میکنید شما در مورد تأمین برق برای صنعتکاران و پارک‌های صنعتی در پروان؟ خب ما در این عرصه تلاشای خود کردیم و ملاقاتی هم داشتیم با رئیس عمومی برشنا شرکت و پیشنهادات خودم به مقام وزارت روان کردیم. چند بار هیئت‌های تکنیکی هم آمده بودن و پیشتر یادآور شدم که سفیر چین هم امروی کمپانی‌های چینایی که به پاریکاب آمده بودن، هدف آمدن اونها هم امی بود که ما بتونیم برای برق پارک‌های صنعتی راه حل پیدا بکنیم که خوشبختانه پیشتر یادآور شدم که کمپانی چینی حاضر به این شده که 100 مگاوات برق تولید بکنه از طریق سولر و اگر این پروژه ما تطبیق شود ما میتونیم مشکلات پارک‌های صنعتی را و همچنین مشکلات خانه رهایشی را با این برق حل بکنیم. بله، در مورد سرک کابل شمال شما میدانید کدام شرکت گرفته بود و چرا کارش متوقف است؟
بله، گرچه مربوط مانوی شما پرسیدین، یه شرکت تحریرات قراردادش قبلا گرفته بود و ممکن کالبیای امروش در جریان است. وزارت شهرسازی و همچنان کمیسیون اقتصادی امروش تماس هستن، موضوع بودجه و گپایشان است. ممکن که در آینده نزدیک کارش آغاز بکنن. بسیار زیاد تشکر. وقفه. دوباره خوش آمدید. آقای امینزاده، پروان ولایتی است که در این ولایت اقوام مختلف و مذاهب مختلف زندگی میکنه. آیا برخورد یکسان است از سوی مسئولان دولتی؟ الحمدلله تا جایی که ما معلومات داریم و مشاهده میکنیم، عملا مسئله نژاد و مسئله قوم پرستی و نژاد پرستی قطعا در ولایت پروان نیست و ما کسی را اجازه هم نمیتیم که در مورد در بین ملت، در بین مردم اختلاف ایجاد بکنه و مردم به یک سوی سمت نفاق بکشانه. انشاءالله مردم هم متوجه است، امارت اسلامی هم خودش متوجه این نکات بسیار باریک انشاءالله متوجه هستند. نیروهای امنیتی امارت اسلامی فکر میکنین که تأمین کننده امنیت مردم است یا گاهی هم میشه که باعث اذیت مردم میشه در بسیار از نقاط؟ در کل در ولایت پروان الحمدلله امنیت 100% تامین است. اما بعض قضایایی که رخ میده از نگاه جنایی، بعض کیسه‌بوری ها و بعض راهگیری هایی که در سطح پایین است، خب ما شما میفهمیم در کشورهای بسیار پیشرفته جهان تو قضایای خرد کوچک رخ میده. اما در کل الحمدلله مردم از امنیت کاملا راضی هستند. بله، در نهادهای عدلی و قضایی چقدر فکر میکنین عدالت در نظر گرفته میشه و مصلحت ها جای نداره؟ الحمدلله چیزی که قانون شریعت حکم میکنه، قانون شریعت نافذ است. قانون الحمدلله 100% به شکل بسیار عادلانه‌اش تطبیق میشه. ما هنوز ندیدیم که کسی از نهادهای قضایی و عدلی شاکی باشه شکایت بکنه. الحمدلله تا هنوز طور یک مورد ما ندیدیم. در مورد خدمات اجتماعی چقدر آگاهی دارین از ولسوالی های در دست پروان، مثلا از غوربندا که چقدر مردم مثلا از خدمات اجتماعی بهره مند میشه؟ مثلا مکاتب داره، شفاخانه ها داره، سرک هایشان ساخته شده، برق دارن، خدمات اینترنتی داره. چقدر واقعا این مشکلات جدی مطرح است در ولسوالی های در دست؟ جناب امانی صاحب، ما شما معلوم است که امارت اسلامی زیر تحریم اقتصادی قرار داره و همچنان زیر فشارهای جهان غرب است. مشکلات هست. یک مقوله ما شما داریم که میگه جای کار است سوی اشتباه است، کمبود است، نارسایی است. اما اونقدر که قابل توجه باشه، قابل نگرانی مردم باشه، شکایات بسیار بالا و بلند باشه نیست. اما هست. خب الحمدلله کسایی در رأس امور قرار دارند که بالای مسائل کار میکنن. یک پیشنهادهای ما را جناب والی صاحب به مرکز انتقال داده. انشاءالله ما امیدوار هستیم که بالای چالش های مشکلات خورد ریزه‌ای که وجود داره سر از یا به مشکلاتشان رسیدگی شود. بله. یکی از چیزهایی که در به هر حال در قریجات وجود داره همون شوراهای قومی و مردمی و قریجات هست. تصامیم میره که شوراها میگیره وقتی شما مراجعه میکنید به مرکز، مثلا به دفتر ولایت، چقدر همین تصمیم‌های شما در نظر گرفته میشه و برش اولویت داده میشه و مردم حداقل یا می شوراهای مردمی را برش حق میده که در قضایایی که در داخل یک قریه وجود داره را حل و فصل بکنه و زیاد مردم را نکشانه به نهادهای دولتی؟ ما فکر میکنم که شورا در مجموع ملغا شده در سطح کشور. از طرف امارت اسلامی شورا فعلا موجود نیست. اما متنفذین قوم ملکه‌های قریه و قصبات کدام تصمیم که میگیرن، حکومت محلی ولایت پروان به تصمیمشان احترام میگذاره. تصمیمی که مطابق با شریعت قانون اسلامی باشه انشالله همکاری حمایت هم میکنه امارت اسلامی دولت پروان. سپاسگزار شما آقای افغانمل. ما چقدر در پروان متخصص زن داریم و آیا با متخصصین، با کمبود دکتران زن، متخصصین زن قابله ها روبرو هستیم یا نه؟ مننه ژوندی اوسې. ډېر یو ښه پوښتنه. د دې سټیج نه زه ټولو باندې د نیک خوشخبرۍ زیری کوم. کله چې امارت اسلامي راغلی پروان ولایت کې
موږ څلور اتیا دانې صحي مراکز لرو چې په څلور اتیا صحي مراکزو کې د موږ 7 دانې هغه بستردار مراکز صحي دي او پاتې نور هغه غیر بستردار دي. نو په جمهوریت په ټولو امکاناتو کې چې پروان ولایت ته د کار 420 میلیونه افغانۍ بودیجه د ساتامي برخه کې ورکول کېدله، موږ په صحي مراکزو کې زنانه ډاکټرانې نه درلودلې، ولې د امارت په راتګ سره خوشبختانه موږ اوس ټول هغه صحي مراکزو کې چې موږ زنانه متخصصینې ډاکټرانې فیمیل ام ډي نه درلودلې، موږ هلته اوس استخدام کړي دي. د موږ ټول کلینیکونه که شفاخانې ولایتي ده د زنانه متخصصینو د کمبود سره مخ نه ده. موږ شکر الحمدلله په ټولو مراکزو کې صحي پرسنل لرو، زنانه او مردانه، و د زنانه و د کمبود سره مخ نه یستو. برای ظرفیت سازی چی میکنین؟ دام یو ښه پوښتنه ده. موږ تقریبا د پروان ولایت په سطح 1120 نفره صحي پرسنل لرو چې په مختلفو برخو کې موږ د کال 700 یا 800 صحي پرسنل ته په مختلفو برخو کې د ارتقای ظرفیت په برخه کې ورته ترینینگونه و سیمینارونه ورته دادیم. بله. بر اساس آمارها در تمام افغانستان همین اکنون افغانستان به 18,000 قابله زن نیاز داره که ما نداریم متاسفانه. پروان مستثناست میگن؟ شما با کمبود روبرو نیستین؟ ما مخکې تاسو که چیرې رسنۍ دغه حقیقت خلکو ته وایي او حقیقت ولس ته او نړۍ ته وښیي، دا به د ما نظره ډېر ښه. حقیقت موږ چې یو بس قابلګۍ میډوایف خالي کېږي او موږ هغه اعلان ته ورکوو، په ځای د یو بس قابلې موږ 300-400 پورې مراجعین د پارتیسیپنت موږ لرو چې په امتحان کې مراجعه کوي. شاید چاره‌کار باشه، اما شما در ولسوالی شنواری مثلا برین، ولسوالی شیخ علي برین، ولسوالی سالنگ برین، در شفاخانه حداقل کلینیک های قریجات واقعا حاضر میشن کسی هست؟ دا پوښتنه که تاسو جمهوریت وخت کې کړې وای ډېره به ښه وای، ځکه چې په ټول د 3 کالو کې نه څوک فارغېږي او نه په کومه فاکولته خلاصېږي. یعنې په تیرو 20 کلونو کې په افغانستان کې صحي خدمات په عادلانه ډول باندې نه دي شوي. یعنی ما مخکې درته وایي چې موږ په پروان ولایت کې داسې درې لرو چې هغه د 20,000-15,000 نفوس لري، ولې په تیرو 20 کالو کې په ډېرو امکاناتو سره هلته صحي خدمات نه وو. د امارت په راتګ سره په ډېرو کم امکاناتو نن هلته صحي خدمات رسېږي. موږ د پروان ولایت په 9 ولسوالیو کې د پرسنل د کمبود سره مخ نه یستو. بله. در مورد این سوالم بگوین که آیا بخش خصوصی یک بازوی قوی در ارائه خدمات صحی برای شما است یا نه؟ اونا به هر حال به یک شکل دیگه رفتار میکنه که به ضرر مردم هم است و به ضرر دکتران متخصصی که در نهادهای دولتی کار میکنن؟ ما مخکې تاسو ته وایي چې د عامې روغتیا وزارت په پالیسۍ کې یوازې دا نه دی چې هغه به دولتي سکتور ته وده ورکوي، د ده په څنګ کې د سکتور خصوصي هغه د عامې روغتیا وزارت مسؤلیت دی چې د خپل خصوصي سکتور ته هم وده ورکړي. دا یو بل ته لازم و ملزوم دی چې سکتور خصوصي ته د عامې روغتیا ریاست چې پروان ولایت کې دی د هغه سکتور خصوصي هغه ته وده ورکوي و د هغه په حمایت کې د خپل څه چې په لاس کې لري هغه ورته په خرج رسوي. خیلی تشکر، سپاسگزار شما. آقای انوری، در مورد شاهرای شاهرای سالنگ من میخوایم بپرسم، این بار به گونه اساسی ساخته میشه؟ شاهرای سالنگ در این بار کدام برنامه که به او گرفته شده همی است که باید اساسی ساخته شود که او هم مقابله برفکوچ‌ها را داشته باشه، هم مقابله بارش‌ها را داشته باشه، هم در مقابل یخ استقامت خود داشته باشه و به مو معیارات و همو کوایفش کارش جریان داره. اما فی الحال به وجه سردی زیاد کارها متوقف است و انشالله در بهار آینده کارها باز آغاز خواهد شد. بگومگوهای وجود داشت که قرار است یک تونل دیگه در سالنگ ایجاد شود. به کجا رفت امی حرفها؟ در او عرصه سخنهای ابتدایی گفته شده، اما اگر ما بگوییم که کدام طرح و پلان یا به کدام نتیجه رسیدیم، بله، این کم از کم به سطح ولایت ما چیزی گفته نمیتونیم. خیلی خوب. در مورد پایگاه هوایی بگرام کی مستقر است؟ چون که او پایگاه نظامی است و مربوط قوای مسلح میشه، اردوی اسلامی در اونجا مستقر است. میدونه چقدر نیرو اونجا هستن؟ مشخص گفته نمیتونیم، مگر فرقه نظامی در اونجا است که یک جزء تام از وزارت دفاع است. آیا زندان بگرام فعال است؟ بله فعال است، اما الحال
در دست نظامیان نیست، او مربوط وزارت داخله است و مربوط ریاست عمومی محافظ است. میدانین کی نگهداری میشه در این زندان؟ با چه جرم؟ به هر جرمی که متهم باشد نظر به نیاز در اینجا منتقل میشه. ولی آیا کسانی هم هستند که برخلاف نظام امارت اسلامی کاری کرده باشه و بازداشت شده باشه و به این زندان انتقال یافته باشه؟ اگرچه فیصدی همچون مردم بسیار کم است، تعداد کم است و مهمی است که مشخص به همچون افراد نیست. نظر به ضرورت اول در زندان که به سطح ولایت باشه در اونجا محبوس می باشند، بعد به مرکز انتقال داده میشه و اگر در اونجا گنجایش نبوده و هر جرمی که متهم باشه به خاطر سپری قیدش در اینجا انتقال داده میشه. بله. افراد زورگو هنوز هم هستند در پروان که مردم را تهدید بکنه و مردم مشکل ایجاد بکنه؟ و اگر باشه چی میشه با اونا؟ در ولایت پروان ما زورگویی و قلدری مکمل ختم است. ملوک و طوایفی ختم است. او وقتا حال گذشته که در یک طرف ولایت پروان یک بادشاه می بود و در طرف دیگر ولایت بادشاه دیگر می بود. حال الحمدلله یک قوت است، یک نظام است، هم به سطح ولایت و هم به سطح مجموع در کشور یک قوت مرکزی ما داریم و به مو گرد آمدیم. جزیره های قدرت مکمل ختم است. بله. سوال مردمی است. میگه ساز و برگ هایی که از دوره شوروی سابق در پشت سرخ جبل سراج به جا مانده بود بیشترشان انتقال داده شده، هرچند که در دوره جمهوریت اصلا دست نخورده باقی مانده بود. میدانین به خاطر چه انتقال یافته؟ به خاطر ترمیم انتقال یافته. شما اگر میدیدین خودتان مشاهده میکردین در یک حالت بی سرنوشتی اینجا پراگنده بود، حتی که یک احاطه هم نداشت. اما الحمدلله از امو باقیات شوروی که مانده بود اینجا غیر ترمیم شده و مخروبه، از امو الحمدلله امارت اسلامی بسیاری از عراضجاتش ترمیم کرده و حال قابل استفاده است. بسیار تشکر. سپاسگزار شما آقای یاسر. در مورد گرمخانه ها و سردخانه هایی که به هر حال به خاطر نگهداری فراورده های زراعتی باید ایجاد میشد در پروان چقدر واقعا کار صورت گرفته و چقدر نیاز دارین شما و دیگر کسانی که در این بخش کار میکنن؟ بله، در این بخش نیاز زیاد است، چون پروان یکی از ولایت‌های زراعتی است و میوه خوب داره و فرآورده‌های زراعتیش فراوان است. به می اساس ما به سردخانه ها نیاز داریم که خوشبختانه در این بخش قسمی که بیشتر جناب والی صاحب یادآور شد یک کمیته قوی به سرپرستی وزیر صاحب صنعت و تجارت ایجاد شده و اونا روی موضوع زیاد تلاش دارن و ما یک سردخانه بزرگی که در بگرام داریم به نام شرکت بوستان سبز او در اواخر جمهوریت به گونه آسیب دیده بود و متضرر شده بود که فعلا غیر فعال است. ما فوکس ما سرایزی است که بتوانیم او را فعال بکنیم و چند پیش تعدادی از سرمایه‌گذاران خارجی را ما آوردیم و اونجا اونها حیاتی کردن، بررسی خود داشتن و همچنین در سایر نقاط پروان هم برنامه روی دست گرفتیم، جلب سرمایه‌گذاری میکنیم تا بتونیم سردخانه را فعال بسازیم. بسیار تشکر. اجازه بدین از مردم هم سوال بگیریم. به نام خداوند بخشاینده و مهربان. میر مجتبی هستم، وکیل گذر ناحیه چهارم شهر چاریکار. جناب والی صاحب، در سال 1395 شهر چاریکار به اثر سیلاب‌های مدهش به یک کشتارگاه مبدل شده بود که یک عده عزیزان ما جانهای خود را از دست دادند و یک عده خانه‌های خود را از دست دادند. به خاطر از این که ساعات مرتفع به شهر چاریکار حاکم است و این احتمال میره که در آینده هم سیلاب ها سرازیر شود در این نقطه. و در قسمت صحت‌عامه جناب معاون صاحب صحت‌عامه، شما از ما بهتر میدانید که این شکایت مردم است. ما آدرس‌های مردمی هستیم، میگه یک دواخانه در خود شفاخانه ملکی پروان است که به هر رقمی که بخواهد دواها را به مردم به فروش میرسانه. آیا از طرف شما نظارت صورت گرفته یا خیر؟ خیلی تشکر. سپاسگزار شما. اجازه بدین که یک سوال دیگر هم بگیریم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام خدمت والی صاحب و حاضرین مجلس. ما سن ما سال 54 ساله، محمد رفیع سم از قریه اشقابات. 30 سال پیش همی آب که از طرف اشقابات الا حدود 1000-2000 نفر آب خور ازی. حالا آب ما به آب آلوده گشته، هیچ انصاف دوجه گرفته نمی شود که را جور کند. مردم تشنابای خود سر و آب جور کردند، ما دنبال آب سالنگ میگردیم، هیچ کسی غم از این نمی خورد. از سپاسگزاریتان تشکر. سپاسگزار شما. بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام برای جناب والی صاحب
و کارمندان طلوع و حاضرین در مجلس، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سوال ما بالای والی صاحب است. پیشتر درباره بیکاریا گفتید. والی صاحب نماینده امیرالمومنین است. پیام این ملت مظلوم برای امیرالمومنین برسانه. پیشتر ما یاد کردیم ما ملت هستیم، هر کس پادشاه شد ما ملتش هستیم. مردم بیکار از جوانای ما در بر غرق میشه، در مرزا کشته میشه، هیچ کسی به دادش نمیرسه. اینمی پیام ملت برای امیرالمومنین برسانند که ملت از امی سرگردانی خلاص شد. بسیار تشکر، سپاسگزار شما. ندارم. السلام علیکم و رحمت الله. ممنون شما، سپاسگزار شما. آقا انوری بیا این از سوال آخر، از سوالی که در مورد کار به مردم بود که صدایشان باید به رهبر امارت اسلامی رسانده شود. یک گپی که باید فهمیده شود که مشکلات کار یا مشکلات اقتصادی در کشور ما و میراث مانده است. این پیدا کرده امارت اسلامی نیست. چرا که بدبختی کشور ما ای است که در طول زمان یا در گذشته ها کارهای اساسی و بنیادی که او بقا داشته باشه و اختیار و واکش در دست مردم ما باشه همچون کارها صورت نگرفته. چرا که موضوع واضح است که در کشور ما نه فابریکه بند شده نه شرکت بند شده، بلکه فابریکه و شرکت ها در وقت امارت اسلامی رشد کرده، اعمار زیاد شده. باز چرا فیصدی بیکاری زیاد است؟ همین است که زمینه کاری که در وقتش مهیا بوده او زمینه اساسی نبوده و زمینه بود که اختیاراتش در دست مردم بود. مردم که رفت همراه اختیارات و امکانات و کل اسباب و وسایلش رفت که مردم ما دچار مشکل است. بله. برنامه چی است؟ مثلا با کدام برنامه مردم جای کار ایجاد برنامه میکنید؟ ما بر شما بگم امارت اسلامی الحمدلله وسط کشور برنامه های در دست داره که در مو عرصهش و حیثیت انقلابی را داره. شما باور بکنین، یعنی همین کانال قشتپه را ببینید شما. اگر این اعمار میشه این بسط یک ولایت و دو ولایت و 10 ولایت زمینه کار برابر نمیکنه. این بسط امی خطه و منطقه انشالله زمینه کار شاید برابر کرد. و همچنان شما پروژه تاپی را ببینید، تنها در بخش امنیتش 30,000 نفر زمینه خدمت و کار برشان مهیا میشه. دیگه کارها و برنامه های امارت اسلامی الحمدلله امید دهنده است، توقع دهنده است. باید که ما یک کمی از حوصله کار بگیریم. امارت اسلامی با شدتش کوشش داره و متوجه است که مشکلات مردم خود در هر بخشش رفع بسازد. در مورد نقاط سیلبر که یادآوری هم کردن در سال 13 در سالهای اخیر 4-5 سال پیش، اونا سال 1395 گفتن، فکر کنم اشتباه باشه، 10 نفر قربانی شد در مرکز جنگ. ما بازم شاید تکرار شود که متاسفانه در گذشته ها کار اساسی در کشور ما صورت نگرفته. امی وجهش است که اگر در یک باران معمول مطابق معمول میشه، او کدام بارش طوفانی و سیلابی نمی باشه که باید ما بگوییم که خلاف توقع بود. بارش می باشه که مطابق توقع می باشه، مگر بازم مردم آسیب پذیر. یعنی اگر مو بارش نباشه ما دوچار تشنگی، دوچار مشکلات هم حیوانات ما هم زراعت ما، و اگر او بارش میشه برای آسیب پذیر هم میشون. دیگه انشالله ما بسط ولایت تصامیم داریم، کدام همکارهای که به شکل مؤسسات داریم یا ما بسط مرکز پیشنهادات کردیم، امیره کردیم که ما کارهای اساسی را انجام بدین که از امو ما قناعت داده تانستیم که حالی به سطح دریای غوربند انشالله که دیوار استنادی خواهد تعمیر شد که امروزی جلوگیری از آفات طبیعی خواهد شد. و همچنان به خاطر چون که شهر ما در دامنه کوه است و امکان ازی زیاد است که آسیب پذیر از سیلاب ها و باران ها باشه، به خاطر ازی که ما آب تقسیم کرده بتانیم و چک بندها داشته باشیم، هم ما سروی و برآورد خودم مکمل کردیم. انشالله که کارهای از بله. سوال بعدی در مورد سرک 40 متره در شهر چهارکار بود، گفت که سرک 40 متره رو ما هم به ریاست الوزراء پیشنهادش کردیم و هم ما عازم سفر انشالله به حضرت شیخ صاحب امیرالمومنین صاحب هستیم، پیشنهاد ترتیب دادیم. انشالله که از اونجا منظوری را گرفتیم، امید است که کارهایش شروع خواهد شد. در مورد آب در جبل سراج، یک از قریه های جبل سراج گفتن اشقابات، گفتن مردمش آب نداره، آلوده است.
در مسیر کانال که در حدود پروان است، نوله ها و بیاله های خودسر ساخته شده بود که آب آلوده همراه آب پاک مختلط می شد. به اون ما یک هیئت موظف کردیم که کل ساحاتی که آبی که قابل استفاده نیست و سرازیر میشه و میایه به همراه آب کانال مختلط میشه، انشالله از اون جلوگیری میکنیم. خیلی تشکر، سپاسگزار شما. آقای افغان مل، چند سوال مربوط به شما بود در مورد شفاخانه 200 بستر تخصصی در پروان گفتن کارش به کجا رسیده؟ یک سوال بود. لکه څنګه چې تاسو ټولو ته بهتره معلومه ده، هغه پروژې چې د بانک جهاني نه مخې ته وړل کېدلې د افغانستان په سطح تنها پروان ولایت کې چې موږ 2 نیمه کاره شفاخانې لرو چې یو د سیاګر 50 بستریزه روغتون دی، یا د پروان تخصصي 200 بستریزه روغتون دی چې کورونه یې 80% مخې ته لاړ دي. خو لکه څنګه د تاسو ټولې پوښتنې چې وې په د برنامه چې روانه وه، اکثره بدبختیانې ټولې بدبختیانې موږ ته د تیر 20 کلن نظام نه پاتې دي. په د دې شفاخانې 80% کار مخې ته لاړ دی او پیسې 100% ویستل شوي دي چې کومه قراردادي شرکت چې و د وخت ریاست ستامې په امضا باندې ټولې پیسې وتلې دي او پیسې اخیستل شوي دي، مګر کار 80% هم نه دی، 60% کار مخې ته لاړ دی او نور شفاخانه نیمه کاره پاتې ده. او د عامې روغتیا ریاست او د پروان ولایت رهبری چې والي صاحب دلته شتون لري، موږ هېڅوک بې تفاوته نه یاستو، نه پاتې شوي یاستو. او د والي صاحب د خوا نه امیرالمؤمنین صاحب ته ریاست الوزرا ته او د عامې روغتیا د محترم وزیر صاحب څخه د دې شفاخانې د نیمه کاره کار چې دا تکمیل شي، دا څو ځلې دا شریکه شوې ده. انشاءالله چې په نږدې وختو کې به د دې کارونه شروع کیږي. او یو بله خبره زه تاسو ته وکړم چې د پروان ولایت هغه ولایت دی چې په نیم ساعتي د مرکز کابل کې قرار لري، په تیلو 20 کلونو کې تر اوسه د عامې روغتیا ریاست یې نه درلوده. تشکر. یعنی کوم پیسې چې پروان ولایت ته د روغتیا په برخه کې راغلې وې په تیرو 20 کلونو کې هغه په ځای نه دي لګول شوي او بدبختیانې ټولې د مخکې نه پاتې دي. او انشاءالله چې موږ په طول د 3 کالو کې چې د فتح راغلی ده ډیر کارونه هم کړي دي او ډیره رسیدگی شوی. ممنون. سوال دیگه ای بود که در شفاخانه ملکی شهر چارکار فقط یک دواخانه است و او هر چقدر دلش خواست هم قدر قیمت میفروشه دواره و چقدر واقعا نظارت وجود داره؟ موږ نه په مجموع کې په ټول افغانستان کې کوم لوی روغتونونه چې دي چې هغه دولتي روغتونونه دي، په هغه کې د دولت د خانه یعنی د امارت د خانه مخکې یو دانه ډیپو لري چې هغه دولتي تصدي ریاست فارماسي ته مربوط کیږي. د دې عواید چې د 15% عواید خپل دولت ته ځي او د دې قیمت چې هم دی د نظر د نورو بیروني دواخانو نه 10% کم دی، یعنی ټوله ګټه چې اخلي 10% ګټه اخلي. او د دې کوم نظارت چې مخکې ورور یاد کې وکیل صاحب د څلورمې ناحیې، نو د دم نه موږ د قوانینو بررسۍ د ټیم یو دانه کارمند دایما په شفاخانه کې شته دی او د دې نه لیدنه کوي چې دوا آقا فیصدی او چه تا بسیار تشکر. فرصت ما تمام است. اجازه بدین آخرین پرسش از آقای امیرزاده هم بگیریم که پیشنهاد چی است، با کدام راهکارها پیشنهاد میکنید شما که امارت اسلامی و مسئولین محلی در پروان برای بهبود وضعیت زندگی مردم کار بکنه؟ تشکر جناب امانی صاحب. ما میخوایم در سطح کشور از امارت اسلامی نسبت از اینکه چند وعده‌ای که برای مردم افغانستان در کل وعده و وعید کرده بود مقامات امارت اسلامی که تامین امنیت به شهروندان بود، تطبیق قوانین شرعی و اسلامی بود و همچنان ایجاد حکومت اقتصاد محور بود که الحمدلله ما دیدیم که وعده‌هایشان وفا کردند. در قسمت بسیار سعی و تلاش خود کردند و امیالی هم جریان دارم. و در قسمت مشکلات پیشنهادات مردم ولایت پروان ما درک میکنیم مشکلات امارت اسلامی را از هر جهت از قسمت درک میکنیم، اما ناگزیر هستیم که خواستای مردم به سمع مقامات امارت اسلامی برسانیم، چون وظیفه ما است. یکی شفاخانه 200 بستر حوزوی که 85% کارش تمام شده و تکمیل شود، پولی از او سر زراعت میکانیزه کار شود برای مردم سردخانه های مار شود، ادویه زراعتی دسترس دیاقین قرار بگیره.
در بخش اشتغال زایی، در بخش اعمار و بازسازی، در بخش سرکسازی، در بخش تکمیل ساختن پروژه انتقالی آب کوهگلامی باید پروژه تکمیل شود. همچنان اعمار چکدم ها به خاطر جلوگیری از تخریبات سیل. بسیار تشکر. سپاسگزار. شما اجازه بدین آخرین سوال از آقای یاسر هم بگیریم. چی وعده میتین شما به کسانی که تجارت پیش هستند در اتاق صنعت و تجارت؟ چی کارهایی انجام خواهد شد کوتاه اگر بگویید؟ بله، ما به خاطر گسترش پارک‌های صنعتی هم تلاش داریم، کار میکنیم و یک پلان دیگه داریم که به خاطر آموزش تجارت الکترونیکی که اکثر جوانایی که کمی سواد هم داشته باشن به دسترسی پیدا کرده میتونن، ان شاء الله ما در آینده سمینارهای بر اونها در راه خواهد انداختیم و همچنین یک کنفرانسی رو ما پیش رو داریم به خاطر جلب سرمایه‌گذاری و پلان دیگر ما برگزاری نمایشگاه‌های تولیدات داخلی است. بسیار تشکر. آقای والی از شما آخرین سوال بگیریم. شما چی وعده میتین به مردم تا 2 سال دیگه مردم آیا از مشکلاتی که اینجا یاد شد خلاصی خواهد یافت؟ ان شاء الله تعهد امارت اسلامی همی است در مجموع و وسط ولایت به نمایندگی جناب امیرالمؤمنین حفظه الله که ما متعهد هستیم هر چی که ممکن است و هر مهنت و کاوش و کوششی که از واسه ما از ملت خود دریغ نمیکنیم. بسیار تشکر. ما صادقانه و مخلصانه همراه ملت خود هستیم، به ارزش های ملت خود، به قیمت های ملت خود، به عقیده و نظریه ملت خود و متعهد به این هستیم که انشالله در عرصه قریب مشکلاتش رفع خواهد کردیم. بسیار تشکر. سپاسگزار شما آقای محمد ادریس انوری والی ولایت پروان، آقای راز محمد یاسر رئیس صنعت و تجارت پروان، آقای امام الدین امینزاده بزرگ قومی و آقای عبدالله افغانمل معاون ریاست سهامی پروان. از حضور 4 مهمان گرامی و از شما اشتراک کننده های گرامی سپاسگزارم و از شما بیننده ها هم سپاسگزارم که بیننده صدای مردم در پروان بودین. در ولایت های دیگر هم ما را همراهی کنید.